حضرت محمد اقبال راهروری میگوید بیا ای بی ادب خود را ادب کن، بیا ای بی ادب خود را ادب کن، مسلمان زاده ترکی نسب کن. بیا ای بی ادب، ای شانی بی ادب، بیا ای بی ادب خود را ادب کن، مسلمان زاده ترکی نسب کن. مسلمان زاده هستی نسب ترک کن. من فلانی هستم، من بچه فلانی هستم، اینها را ترک کن. میگوید برنگ احمر و رگ و خون و پوست، چوبینی یتیمی سرافکنده پیش، مده بوسه بر روی فرزند خیش. الا تا نگیرید که عرشی عظیم، بلرزد همه چون بگیرید یتیم. شاعر میگوید چوبینی یتیمی سرافکنده پیش. یک شخصی را میبینی که بیچاره پدر میخواست، مادر میخواست، لیکن با قضای اللهی اون مادر و پدر خدا گیرید. مده بوسه بر روی فرزند خیش.